نقد و نقد پذیری واجبه، تهمت و لجن پراکنی حرامه. نقد با تهمت زنی فرق میکنه، با لجن پراکنی فرق میکنه، با تکرار حرف دشمن فرق میکنه. نقد باید منصفانه باشه، باید عاقلانه باشه، باید مسئولانه باشه. سیاه نمایی هنر نیست. هر بچه‌ای هم میتوانه سنگ دستش بگیره شیشه ها رو بشکن. این که هنری نیست. هنر این است که انسان منطقی حرف بزنه، منصفانه حرف بزنه، برای خاطر هوای نفس حرف نزنه، برای خاطر جهات شخصی حرف نزنه، برای خاطر قدرت یابی حرف نزنه. اینا هنره. خدا رو در نظر داشته باشد. حرف که میزند بداند این حرف ان السمع و البصر و الفؤاد کل اولئک کان عنه مسئولا. حرفی که میزنید، این حرف در روز قیامت خود این حرف عملی است که مجسم میشود در مقابل شما. خدای متعال مؤاخذه میکنه، سوال میکنه. نمیشه هر حرفی رو انسان به خاطر میل دل خودش بزنه